آقا کرم جوونه گندم بزنید برید عروسی. روز رفتم پیش این دکترای طب سنتی، بعد داشتم از مطبش میمدم بیرون، بهم گفت یه کرم بهت میدن خیلی خوبه و اینا استفاده کن. گفتم مگه من پوستم اینا چشه و اینا؟ گفت استفاده کن خوبه. کرم جوونه گندمه. حالا تو زندگی من اینجور چیزا نزدم، نمیدونم بزنم نزنم چی میشه. از اینا داره. بوی آدامس گندیده میده. این بلاگره آقا چقدر راحت هنامه صورتشون اصلا نیازی نیست آرایشی چیزی داشته باشه. انقدر برداشتم زیاده. صورتی هم هست نکنید مثل روح بودم روح در شدم. یه حالت چربی داره واقعا. امیدوارم که تو جوونه گندم باشه. چشام هم بزنم. فکر کنم اگه از اینا هستید بعضی دیدین میلیا در میاره، فکر کنم اگه مستعد میلیا باشید این چرب خیلی. خب دوستای گلم اینم فینیش کار روی پوست. من زیر چشمم زدم، اینجاهای پوستم که خشک میشه زدم. واقعا اگه این کرم جواب بده خیلی خوشحال خواهم شد. برم خونه پوستمو میشورم.